افعال عبارتی و یا phrasal verbs خیلی ها نقش بسزایی در آموزش لسان انگلیسی دارد و همچنان در صحبت کردن لسان انگلیسی خیلی یک رول بالایی را ایفاده می کند. شاید فکر بکنید افعال عبارتی خیلی ها سخت هستند و ما چگونه بتوانیم معنایش حدس بزنیم و ما چگونه میتونیم حفظ بکنیم. برای دانستن این همه موضوعات تا آخر ویدیو ما را همراهی نمایید. سلام دوستان عزیز، دوباره خوش آمدید با من محمد الله دانشیار. در این قسمت از ویدیو ما برای شما 10 تا افعال عبارتی که زیادتر مورد استفاده قرار میگیرد و با فعل گیت هست ما برای شما معرفی میکنیم. خب دوستان عزیز، درس امروز ما در رابطه به phrasal verbs یا افعال عبارتی هست. در قسمت اول برایتان میخوام این را بگیم که افعال عبارتی چی هستند. افعال عبارتی عبارت از نمو افعالی هستند که یک فعل یا با ادورب استفاده شده است و یا همچنان با یک preposition استفاده شده. امیر ما افعال عبارتی میگیم و دارای معناهای خاص خود می باشد. گاهی اوقات بسیاری اوقات ما نمیتوانیم آنها را تحت لفظی معنی بکنیم، بلکه معناهای خاص خود دارند، اما میتوانیم تا حد معناهای شما حدس بزنیم نظر به معنی فعلی که در اونجا وجود دارد. یا میتواند افعال عبارتی یک فعل با یک adverb جوین شود و همچنان میتواند افعال عبارتی با یک preposition جوین شود که ما با نام در کل برش میگیم افعال عبارتی. خب درس امروز ما در رابطه با ای که افعال عبارتی کدام افعال عبارتی با گیت یک جای میشود ما برایش ما به معرفی میگیریم. در قدم نخست کلمه گیت میتونه با کلمه after استفاده شود. ما میتونیم بگیم گیت after. اگر ما ببینیم در این قسمت گیت خودش یک فعل هست و افتر هم خودش یک preposition هست، یعنی فعل با یک preposition یک جا شده، یک برای ما چی را ساخته؟ برای ما phrasal verb ساخته. خب فعل عبارتی اول ما که هست get after هست. get after به معنای to pursue or to follow هست، یعنی تعقیب کردن. باید داشته باشید که یک فعل عبارتی میتواند دارای چندین معنی باشد و معناهای خود را در جاهای مختلف افاده می کند. Get after به معنای تعقیب کردن هست. So let's have examples. The police officers are going to get after the thief in the street. Next one و فعل عبارتی دوم ما که هست عبارت از get out of. Get out of it means like while we leave something like somewhere else we call them get out of. با دریب معنی میکنیم get out of یعنی بیرون شدن، خلاص شدن از چیزی، معنای متفاوت را افاده میکند. So let's have example. So I think she's gonna get out of here. I think she's gonna get out of here. And next one we have و فعل عبارتی دیگه که هست get up. Get up معنای متفاوت را افاده میکند. Get up به معنای to stand or also to dress well we call them. get up به معنای بلند شدن، ایستاد شدن و همچنان لباس هم استفاده می شود. یک get up معنای متفاوت را افاده می کند. Let's have example. So I think you have to get up while you want to go somewhere else. خب فعل عبارتی دیگر ما get in هست. get in به معنای to enter place و داخل شدن به یک مکان می باشد. So داخل شدن به یک مکان، به یک چیز یا به یک جای می باشد. Get in. So she is going to get in the car. So next one we have get on. Get on means to have relationship or continue our relationship. So or to continue something. Get on به معنای داشتن یک رابطه، یک رابطه بودن و همچنین ادامه دادن یک رابطه می باشد. Like I think she's get on with himself. And next one we have get off. Get off means پیاده شدن or to leave a place, to leave something. Also we can tell that. So I think she's gonna get off her chairs. و فعل عبارتی دیگه داریم get into. Get into means to become interested about something. یعنی علاقه‌مند شدن به چیزی. I'm getting to teach English professionally. So next one we have get back. Get back means to return a place. So بدری معنی میکنیم get back یعنی بازگشتن. So I think she's gonna get back to her house. And next one we have here, so get behind. Get behind means to backward or get down. So get behind به معنای عقب ماندن. Like we shouldn't
get behind of our lessons. That's why we have to try more and more. And next one we have get together. Get together means together with each other. Or in Dari we call them جمع شدن, یک جا شدن. So we have to get together to go ahead our today's lesson. So it was about the phrasal verbs. We هم بود درس امروز ما در رابطه با phrasal verbs یا افعال عبارتی. امید که ازش چیزی فرا گرفته باشین و همچنان اگر علاقمند با آموختن phrasal verbs یا افعال عبارتی هستید فراموش نکنید چنل ما رو سابسکرایب بکنید، زنگوله رو فشار بدهید و همچنان اگر کدام سوال، انتقاد، پیشنهاد داشتید در قسمت کامنت میتونید با ما شریک بسازید. این هم بود ویدیو امروز ما. تشکر از توجهتون.